الو الینا، تو داری گریه میکنی؟ رامشا، من تو چه چاهی گیر افتادم که اصلا نمیتونم راه بیرون اومدنشو پیدا کنم. اول گریه‌تو تمومش کن. مامان اگه تو رو تو این حال ببینه میدونی به چه حالی میفته؟ من باید چی کار کنم رامشا؟ اون میگه عکسای منو دیده، میفهمی؟ این یعنی اون آدم ناشناس کار خودشو کرده. اون میگفت همه عکسا رو به اسین نشون میده و منو بی‌آبرو میکنه. نمیدونم به کی عکسای منو نشون داد. من نمیتونم پیش کسی سرمو بلند کنم رامشا. من چی کار کنم؟ اینجوری خیلی بد شد. من اصلا نمیدونم چه جوری باید این قضیه رو حلش کنیم. به نظرت از شهرزاد کمک بگیریم؟ قبل اینکه شهرزاد و فرو هم بفهمن بهتره که بمیرم. نمیتونم تو روی کسی نگاه کنم. من که بهت گفتم با ارسلا حرف بزن، تو لفتش دادی و منتظر نشستی. نمیتونم باهاش حرف بزنم. تازه از روزی که اسین به من شک کرده، ارسلا نه بهم زنگ زده، نه بهم پیام داده و نه جواب زنگامو میده. این معنیش اینه که اونم مثل اسین بهم بدبین شده. مامان که شک نکرده. تا الان که شک نکرده، ولی تا کی میتونیم از مامان پنهون کنی؟ همش میپرسه چرا ناراحتم، میپرسه چرا نگرانی دخترم، همیشه همینو ازم میپرسه. نمیدونم چی بگم. تازه فقط مامان نیست که رامشا، زندایی و خالم هی میپرسن مراسمتون کیه. نمیدونم چه جوابی بدم. نمیدونم آخه چطوری بگم چه مشکلی دارم. رامشا تو رو خدا بیا پیشم. الینو عزیز دلم، شاهزیب داره شعبه دوم شرکتش رو میزنه. رفتم با اون خیلی مهمه، وگرنه من فوراً میومدم. از حداقل بهم بگو باید چی کار کنم. به نظر من باید با ارسلا حرف بزنی. با چه روی حرف بزنم؟ اگه اونم همون چیزایی رو گفت که اسین بهم گفت چی بگم؟ باشه تو آروم باش، من خودم با ارسلا حرف میزنم، خبرش رو میدم. باشه رامشا، من خیلی میترسم. لطفاً برام دعا کن. این چه حرفیه که میزنی الینا؟ ناسلامتی تو خواهرمی. واسه تو دعا نکنم واسه کی پس دعا کنم؟ مواظبت کن. خداحافظ.